نگاه انسانی در زندگی بشری اگر با عاطفه و مهربانی ترسیم گردد، بشر گذشته، بشر امروز و بشر فردا در آسایش بسر میبرند و تمام نعمتهای الهی در روی زمین مساویانه استفاده می شود. بشری که ما در آن حرف می زنیم متشکل از مرد و زن می باشد که در ابعاد زندگی مساویانه حق زندگی را دارند. 8 مارس روز جهانی زن بر شما زنان افغان و زنان جهان مبارک باد. من نازیلا بگزاد از شبکه رادیو تلویزیون بانو برنامه اختصاصی یا هم برنامه 8 مارس را بر شما تقدیم می کنم که امروز با خود در برنامه امروز بانوی خوش صدا و خوش سیما را در کنار خود داریم که میگه منم زن منم مشت آهنی. بانو سیتا قاسمی را با خود در برنامه داریم که در نخست خوش آمدید میگم ایشان را، بانوی موفق و توانا را در برنامه امروز. نازیلا جان عزیز تشکر از اینکه در برنامه زیبایتان مرا دعوت کردین. یک سلام گرم پر از محبت خدمت تمام بیننده های تلویزیون بانو. امیدوار هستم که جور صحتمند باشین و 8 مارچ به تمام زنای جهان خصوصا به زنای رنجیده افغانستان از صمیم قلب تبریک میگم. سیتا جان، قسمی که میدانیم ما در آستانه روز جهانی زن هستیم، دوست دارین زنان افغان بخصوص زنان افغانستان در کدام جایگاه قرار داشت؟ دوست دارم زنان افغان در جایگاه سیاسی، اجتماعی، فرهنگی جامعه باشند و دوست دارم زنان افغان رئیس جمهور کشور ببینم و تا کارهایی که تا حال مردان نتانستن کنن او را زنان پیش ببرن و انجام بدن. بسیار حالی. خب سیتا جان، میشه بگوین که یک زن از دیدگاه شما برای گرفتن حقوق خود چی کارها را باید انجام بده؟ یک زن که خودش مملو از محبت و عاطفه است، مردها باید خودشان به حقوق زنا احترام بگذارن. در غیر از او، زنا خودشان یاد دارن و این توانمندی را دارن که از حق خود دفاع کنن و حق خود حاصل کنن. بسیار عالی. پس میشه بگین که ارزیابی شما از زنان افغان در عرصه ارتقای ظرفیت، توانمندی اجتماعی، محرومیت های اجتماعی و محروم ماندن از فعالیت های اجتماعی به نظر خودتان چی هست؟ امروز بیشتر از گذشته زنان وارد عرصه سیاست شدن، در اقتصاد رول بسیار مهم بازی میکنن و گل سرسبد اجتماع مردمی ما هستند، اما باز هم نیاز دارند که بیشتر فعال شوند و جامعه ما با مشترکات زن و مرد پیشرفت و ترقی کنه. بسیار خوب. میشه سیتا جان بگین که چند آهنگ در رابطه با زنان تهیه کردین و همچنان میشه از دید خودتان بگین که سروده هایتان که در رابطه با خانم ها و حقوقشان بوده تا بال مؤثر واقع شده یا خیر؟ البته من 2 آهنگ دارم برای مخصوص خانم ها. یک آهنگم فکر کنم 6 سال قبل بود که سروده بودم و یک آهنگم جدید است که انشالله بخیر، اینه بخیر 8 مارچ است و شما از طریق رادیوها و تلویزیون ها انشالله بخیر میبینین و مشنوین. امیدوار هستم که این آهنگم همچنان بسیار مؤثر و بسیار خوب باشه برای زنها و برای کسایی که میبینن این آهنگ یک انرژی مثبت برای همگی بده. بسیار عالی. خب اگر ما خواست بکنیم سیتا جان، میشه یک کمی از آهنگتان را که تقدیم کردین به عنوان تحفه بر 8 مارچ بر ما و عزیزانی که هم اکنون شما را میبینن تقدیم بکنیم؟ چرا نه، هزار دفعه. خب این آهنگ براتون زمزمه میکنم، اما از انتریش زمزمه میکنم. مشکل نیست بفرمایید. با عشق شیشتم گوشه زندان غزل گفتم، در برف، در باران و در طوفان غزل گفتم، دل دادم، دل زندم، حس غزل دارم، با شور و شوق عاشقی خیر العمل دارم، من یک زنم بگذار تا آزادتر باشم، عاشق تر از دیروز و فردا شادتر باشم. امیدوار هستم که خوشتان آمده باشه. بسیار عالی. سیتا جان واقعا خیلی آهنگ زیبا و تشکر از زمزمه بسیار زیبایتان. زنده باشین. باقی آهنگ باز ببینین و خیر از طریق تلویزیون بانو ببینیم. خب سیتا جان، حرف از موسیقی شد، میشه بگین که چگونه موسیقی را آغاز کردین و اگر نظر به آهنگایتان بندازیم، آهنگای عاشقانه‌تان نسبتاً کمتر بوده، دلیل خودش چی هست و میشه دلیلش از زبان خودتان بشنویم؟
موسیقی را واقعا ما بسیار با مشکل آغاز کردیم، چرا که میفهمین در کشور اسلامی افغانستان هیچ فامیل نمیخواهد که دخترش هنرمند شود و هنر یک کار کاملا بد میدانند، فکر نمیکنند که هنر یک شوق. امی رقم که مردا دوست داره هنره، امی رقم زنا و دختران دوست دارن، اما واقعا حقوقشان پایمال میشه یا امو آرزوهایشان در گلونشان یا امو صدایشان در گلونشان خفک میشه. از ما تقریبا هم امو تو بود، اما واقعا بسیار مبارزه کردم که تا اینجا خود رساندم، تا جایی که فعلا هستم خوش هستم. خداوندم رایم بوده، به تنهایی پیش رفتیم تا به حال را و شکر دعای هموطنا بوده پشتم، یا حمایت هموطنا بوده پشتم تا به حال را که تا این سیانه پیش آمدیم و در زندگی یعنی موفق شدیم، آهنگای زیاد و خوب بر مردم تقدیم کردیم. امیدوارستم که از این به بعد هم بتانم آهنگایی که واقعا بر مردم کم چی رقم برتان بگویم مفید واقع شود یا انرژی مثبت از او بگیرن، بتانم که تقدیم کنم. و آهنگایم گفتین کم است، واقعا در مجموع آهنگایتون زیاد است، مقصود از آهنگای عاشقانه تان هست کم نسبتا کمتر هست. انشاءالله بعد از این شاید بیشتر شود. بسیار خوب. به خاطر که 3 سال ما تقریبا پاوزه کرده بودم از دیگه تلویزیون ها. خب. انشاءالله بعد از این شما شاید آهنگای عاشقانه و آهنگای میهنی، آهنگایی که شاید هر کدام هموطنان ما دوست داره باشین. بسیار عالی. خب سیتا جان، بیشتر کی در خانه حمایتتان میکنه؟ همیشه یک انگیزه براتان میتره راجع به آهنگهایتان، به خصوص آهنگی که تازه بر ما تقدیم کردین. کی بیشتر شما را انگیزه میده در خانواده؟ واقعیتش خودم. فقط خودت؟ بله. چرا که در خانواده پدر جانم است، مادر جانم، فامیل همگی که هستن، اونا دوست دارن و به پیشرفت یک اولاد خود یا خواهر خود یا مادر خود یا برادر خود بسیار خوش میشن هر کس در خانواده. اما بعضی ها واقعا از هنرمندای ما کسی دارن که حمایت میکنن در فامیل و انگیزه برشان میده که این آهنگ بخونین یا برشان مشوره خوب میدن. اما واقعا تا به حال را ما برتون پیشرم گفتم ما به تنهایی پیش رفتیم و کارهایی که کردیم شاید یک درد امی لحظام که من این آهنگ را برتون که زمزمه کردم شاید یک درد در قلب ما بوده باشه که ما این آهنگ شاعرش ناصر جان نادر است، یک شاعر بسیار موفق، یک دوست بسیار خوب، برشان گفتم که لطفا ما میخواییم که به مناسبت 8 مارچ یک آهنگ جدید بخوانم و شما به اینی ترتیب برام یک شعر آماده کنین و این شعر مقبوله برام باز آماده کردن، برام دادن. انشاءالله بیننده های عزیز، سیتا جان میگن که مرا یعنی تا حالا که پیش رفتیم به تنهایی خودم بوده، یعنی از این بابا سیتا جان تنها نیستن، همه علاقمندانشان و کسانی که دوستش داره همراهش هست. و سیتا جان میشه بگوین که یک هنرمند از مردمش چی میخواه؟ یعنی خواست یک هنرمند از بخصوص یک هنرمند که از طبقه اوناست از مردمش چی میخواه و خواستش چی است؟ و آیا از تعداد علاقمندانتان که تا بالا هسته و روز به روز افزایش پیدا میکنن راضی هستین یا خیر؟ یک هنرمند از مردم خود، از هموطنهای خود احترام میخواه، احترام میخواه و دوستی، صمیمیت میخواه، چرا که یک هنرمند واقعا هر آهنگی که میخوانه برای مردم خود، برای ملت خود توسط اونمو اظهار محبت میکنه یا دوستی یا صمیمیت خود برای وطن خود و برای هموطنهای خود نشان میده و از هموطنهای خود دیگه چیزی توقع نداره بجز از احترام و حمایت. و البته که از تعداد علاقمندهای خود راضی هستم، از تعداد دوستایی که مرا حمایت میکنن همیشه راضی هستم و بعضی گپک های خرد و ریزه که میشه هیچ حاجت از این نمیشه که من جواب بتم برای مردم. میبینم که نام خدا هموطن های مایق حمایت میکنن، از او من بسیار انرژی مثبت میگیرم همیشه از حمایت مردم خود و واقعا همچنان عاشقانه از تای دل دوستشان دارم. اونا هم بیشتر شما را دوست دارن. و خانم سیتا میشه بگین که از مصروفیت های روزانه اگر بیایم رویشی که از مصروفیت های روزانه تان چی بیشتر براتان با ارزش است و زیادتر براتان ارزش داره و چالش های عمده فراروی کارهای تان چی بوده میتونه چی بوده هست تا باله؟ از مصروفیت های روزانه، مصروفیت های روزانه وقتی که اگر من در آلمان میباشم با فامیل بیشتر مصروف هستم و کوشش میکنم روی بعض آهنگا و کارهای هنری خود خودم مصروف بسازم و کار کنم.
و وقتی که کابل میایم همچنان دمی کارهای هنری مصروف می باشم و کارهای بله. آلمان در افغانستان بیشتر مصروف بله. کارهای هنری باشین بله بختر علاقه من دانستان و بعض کارهای خیریه من دارم همیشه که مصروف از او می باشم بعض کارهای خیریه می باشم پشت پرده که من روزیاتر روی پرده نمی کشانم و بعض کارهای خیریه که می بینم که ضرورت است که باید پیش روی پرده بیاید او را به هموطنها تقدیم می کنم تا که اونا هم تشویق شوند و هموطنهای عزیز ما را کمک کنند و امی کارهای خیریه رو اونا هم تعقیب کنن. بسیار عالی. خب بیننده های عزیز از سیتا جان یک سوال دارم که سیتا جان یک هنرمند موفق خب بدانیم همه ما هست. خب سیتا جان فقط میخوای یک هنرمند باقی بمونه یا هم میخوای وزیر امور زنان باشه؟ یک سوال یک سوال بسیار خوب. من میخوام که هم هنرمند باشم و هم یک ضرور نیست که وزیر زنان باشه، اما یک شخص باشم در جامعه واقعا در افغانستان که یک الگو باشم برای زنای افغانستان و کسی باشم که واقعا به درد ملت خود بخورم و درد ملت خود حس کرده و بتانم کم مرهم بگذارم روی زخمهای که مردم در دل خود دارن. فکر میکنم که ضرور نیست که ما باید وزیر زنا باشم اما یک جای مکس کردین سیتا جان بله. فکر کنم دو دلا بودیم من میخوایم که وزیر انسانیت باشم خب چون مکس کردین مکس میگین هر دوش میخوایم باشم اگر باشم مشکل نیست یعنی بله خب گفتم براتان که یعنی از برای ما ضرور نیست که یک چوکی باید باشه ما هیچ به یک پست یا به یک چوکی نیاز ندارم چرا که چیزی که ما میخوایم برای ملت خود کنم شاید او اگر به دست خودم باشه اگر او قدرت ما داشته باشم شاید بالاتر از کار رئیس جمهور و دیگرا باشه از وزیر باشه بله در نخست حرفایتون هم اضافه کردین که خانم ها را میخواین در آینده ها ببینین در آینده های نزدیک در پست های بسیار بلند حتی در چوکی رئیس جمهوری اونا را ببینین و خاصتاً خیلی بلند است ان شاء الله روز شوق تمام خانم ها به آرزوها و اهدافشان که دوست دارن برسن خب سیتا جان میشه بگین در رابطه با اینکه محرومیت های عمده برای یک زن که در افغانستان زندگی میکنه یک زن افغان چی بوده آیا زنان توانسته در این مورد دادخواهی کرده بتونن یا هم تا حال توانسته که صدای خود را بلند بکنه در راستای ازی که بتونه و از حقوق خود دفاع بکنه بزرگترین محرومیت یک زن انکشاف فکریش است هرگاه یک زن از چارچوب خانه بیرون نبره فکر میکنم که همیشه محروم میباشن یعنی فقط چارچوب خانه باعث میشه که محرومیتشون زیاد باشه یعنی اگر زنی که در بیرون کار بکنه بله. اجتماع را ببینه میتونه که دادخواهی بکنه به خاطر بله، حق البته. خود و... البته وقتی شما فکر کنین وقتی که یک زن در داخل خانه میباشه بله از بیرون اصلا خبر نمیباشه که در بیرون چی جریان داره بله. بعضی فکر کنین خانمایی که در اطراف زندگی میکنن یعنی اونا سطح فکریشان بسیار پایین تر است از یعنی کسایی که درس نخواندن تحصیل نکردن منظورم از اونا است از کسایی که مثال در کابل زندگی میکنن کار میکنن در دفاتر استادا یا دکترها اینا یعنی سطح سویهشان یا سطح سویه فکریشان بسیار بلندتر میباشن نسبت از او از او خاطر نیاز است که زنها از چارچوب خانه بیرو براین اولش خود درس بخوانن تحصیل کنن واقعا هم همینطور هست در اکثریت دیدیم اگر پایتخت نه دیگر قسمت های از افغانستان رو ببینیم که خانم ها بیشتر اکثریت مصروف امو خانه و خانداری هستن و نمیتونن بیرون برن و از حقوق خود دفاع بکنن واقعا اگر خانم بتونه بیرون از خانه بره میتونه به بهترین وجه از حقوق و حق های خود آگاه باشن خب سیتا جان مطمئن هستم که در زندگی هنری حتما اتفاقات بسیار جالب میفته یکی از خاطره هایتان که در بخصوص در روز 8 مارس یا روز جهانی زن بوده کدام اگر خاطری جالب یا اتفاق جالب افتاده باشه میشه بر ما و بیننده های عزیز ما شریک بسازیم خاطری جالب نازیلا جان نازنین بیاد ندارم دقیق همین لحظه اما خاطره جالب در زندگی انسان البته که اتفاق میفته خب از جمله در مثلا چون میدونم که خاطره ها تمام بله. در زندگی هر روز زندگی یک خاطره هست بله. یکی از جمله خاطره ها رو میشه برای ما شریک بسازید خاطره ها خاطره
یک خاطره می لحظه در یادم آمد، من فکر میکنم که ایره یک بار دوام شریک ساخته بودم با دوستا و با هموطنهای ما. یک برنامه داشتم راستی که به مناسبت 8 مارچ بود برای زنا، بسیار علی یادتون آمد. و در اوجه واقعا تمام خانم ها بود و یک خانم بیچارگک حمل داشت و بعد از اینکه کنسرت خلاص شد برنامه آمد از دور و بسیار خودش یکمک وزنش زیاد بود، یک شال بسیار کلان در گرد خود گرفته بود، از این دور طرف می آمد می دوید گریه میکرد گریه میکرد و گفت تو هیچ نمی فهمی که ما از خاطر تو از کجا آمدیم. و اما تو شال خود دور داد، مرا در بغل گرفت، یک رقم ترسیده بودم که خدا را خواست افتم می کنم انتحاری نهاری. و گفت و یک دفعه شال خودم تو از سر خود دور کرد، گفت سای که من یعنی من عمل دارم و من از کجا را پای پیاده آمدیم و صرف به خاطر از اینکه تو را یک بار ببینم. واقعا وقتی گوره دیدم در چشمای من عشق آمد، واقعا گریه کردم و موجه گفتم تو یعنی قدر محبت هموطنهای خود که آدم ببیند مقابل خود، یک احساس بسیار خوشی میکنی و یک خانمی که از بچی تکلیف خودش بود از کجا آمد و قدر مرا یعنی محبت برم داد، اونم یک دنیا برام ارزش داره. یکی از خاطره هایی بود که هیچگاه فراموشم نمیشه. وقتی کمی قصه کردین تاثیر میذاره. بله. واقعا همون لحظه اگر کسی بله. میدید واقعا گریه میکرد. باور کنین که من ایران مانده بودم، امو لحظه ترسیدان بودم به خاطر یک دفعی مرمه تو زیر شال خود تو در گردم دور داد و مرمه تو در بغل میگرفت و گریه میکرد. اما تو مانده بودم، شال خود پس کرد، فهمید که ترسیدیم کمه، شال خود پس کرد، گفت بی بی مده چی حالت هستم و صرف از خاطر تو آمده اینجا که بی بینم تا یک بار. بسیار جالب بود، یکی از خاطرهای جالب بود. بسیار خوب. خب سیتا جان را میدانیم که خانم خیلی موفق است عزیزان. خب بیاین بپرسیم که اهداف سیتا جان چی هست، چی کارهای در آینده تصامیمی که دارد چی هست و چی کارهای را میخوای انجام بده؟ اهداف ما واقعا بیشتر از آن خیلی بزرگ هست. بله اهداف بسیار بزرگ دارم در زندگیم. امیدوار هستم که به کمک هموطنهای عزیزم، به حمایت هموطنهای عزیزم ما پیش برم و واقعا آرزوی من می است که من بتانم به هموطنهای خود خدمت کنم. یکی خب میگن که از طریق هنر خدمت کنم، اما هنر از من صرف یک نام است، اما واقعا تا نفس میکشم میخوایم برای مردم مظلوم خود، برای کسایی که واقعا بر من ضرورت دارن، برای از اونا برسم، دست از اونا رو بگیرم، کمکشان کنم و در یک جای برسانمشان. چرا کارهایی که تا حال کردیم من از یکیش پشیمان نیستم، اونمو کارها بر من بیشتر انرژی داده، اونمو کارها بیشتر بر من قوت داده که من یعنی امی کارا تعقیب کنم و پیش برم. بسیار عالی، یعنی یک هدف خیلی بزرگ را داری. بله. خب سیتا جان میشه بگیم که رابطه زندگی بیشتر با مردان سازگاری دارد یا هم با زنان؟ رابطه زندگی توسط زنان ترسیم میشه و توسط مردان اجرایی میشه. بسیار خوب. پس میشه بگیم که زنان بیشتر از دولتشان حمایت میکنن یا مردان؟ مردان خب واقعا ستونهای اساسی دولت هستن، اما نقش زنان در خانه و خانواده برای تشویقشان از دولت مهمتر و اساسی تر است. بسیار خوب. پس یک سوال از سیتا جان عزیزان بیننده پرسان میکنم که یک سوال باشه که کم جالب تر. سیتا جان شما بیشتر دوست دارین که یک بانوی افغان باشین یا هم دوست دارین یک بانوی اروپایی باشین و دلیلش همچنان بگین؟ ما بانوی افغان بودم، بانوی افغان هستم و همیشه بانوی افغان میمانم. بسیار عالی. و سیتا جان امروز قسمی که میدانن 8 مارچ هست، پس میشه بگوین که یک پیام اگر متفاوت داشته باشین در رابطه به 8 مارچ چیگونه خواهد بود، با چی الفاظ شما بیان میکنین؟ 8 مارچ در اصل روز زن نیست، 8 مارچ روز یادآوری از حماسه های زنان است، اما در روز 8 مارچ ما از تمام مردای جهان و خصوصا مردان افغانستان سپاسگزاری میکنم که هر مرد توانایی هر زن افغان شده. بسیار عالی. خب سیتا جان میشه بگین که کی را بیشتر از هم زیادتر دوست دارین؟ یعنی بیش از حد زیاد دوست دارین و کدام آهنگتان براتون بسیار خاص بوده؟ بیشتر از همه خود آدم
مادر خود دوست می داشته باشه و وطن خود دوست می داشته باشه، چرا که وطن همچنان ما مادر میگیم. بله، و کدام آهنگتون بیشتر دوست دارین؟ کدام آهنگ بیشتر دوست دارم؟ آهنگ یا مولا دلم تنگ آمده. این آهنگ خواست خودم نیست، از مرحوم استاد ساربان است، اما مایر دوباره خانی کرده بودم و واقعا این آهنگ دوست دارم و واقعا همه که شنیده خیلی دوستش داره و ما هم از شما تقاضا میکنم کمی یک کم مطلعش بر ما زمزم امروز بکنیم بنام توفیق برنامه. خب زمزمه خب بیشتر هم براتان کردم، اما خیر صدای شما را زمین نمیمانم، براتان کم زمزمه میکنم. ای شب تو برو زگار من میمانی، یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم ای خدا زیر سنگ آمده، ای ماه نهان بیار من میمانی، یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم ای خدا زیر سنگ آمده، یا مولا دلم تنگ آمده، شیشه دلم ای خدا زیر سنگ آمده. بسیار عالی سیتا جان، نام خودم صدایی که دارین واقعا گیرا هست و من مطمئن هستم که علاقمندانتون منتظر همی بود که شما می آهنگ زیبایتون از زمزمه بکنید. زنده باشین. خب اگر بیایم روی کارکردهای زنان، بانو سیتا میشه بگین که کارکردهای زنان در کشور تاکنون چقدر برای خودت، برای البته بر شما، بر من یک بانو قناعت بخش بوده، یعنی کارکردهای زنان خود افغانی؟ تا حد قناعت بخش بوده، در اکثر موقعیت ها حضور پررنگ خانم ها دیده می شود و این گام ها نتیجه فعالیت و تلاش زنان بوده و نگفته نمانه که هنوز هم چالش ها پا بر جاست. یعنی چالش های واقعا هست که صدر خانم، یعنی تا جای قناعت بخش است؟ البته زنان می تانه که واقعا بیشتر ترقی کنن و پیشرفت کنن دیگه. بسیار خوب. خب سیتا جان، برای ما میشه بگین که وعده هنری شما در چون سال نو میشه، کم مونده سال 97 هم در روزای اخیرش هستیم تقریبا، میشه بگین که در تصامیم شما و یا هم وعده هنریتان در سال 1398 برای مردمتان بخصوص علاقمندایتان که واقعا خیلی زیاد هستن منتظر کارکردهای جدیدتان، کارهای جدیدتان باشن، یا هم کدام کار نداری؟ البته انشاءالله بخیر سال جدید با کارهای جدید آغاز میکنم. کارهای جدید زیاد دارم، ماهنگای جدید. بیننده های عزیز، هموطن های عزیز، واقعا ما دیر منتظر ماندمشان، تقریبا 3 سال از ما آهنگای جدید خوب بوده، اما ویدیو کلیپ ما درست نکرده بودم که از طریق رسانه ها، از طریق تلویزیون ها به نشر برسه. هموطن های ما زیاد منتظر هستند، انشاءالله بخیر در سال نو منتظر آهنگای نو جدید کاغذ پیچم دوست عزیز باشید. بله، اینا وعده سیتا جان همچنان گفتن که منتظر آهنگای جدیدم باشین، ما و علاقمندانتان انشاءالله منتظر آهنگای جدیدتان می باشیم. خب سیتا جان، در این لحظات برنامه وقت رسیده که یک آهنگ زیبایتان رو نشر بکنیم. کدام آهنگ تا تحفه میکنین برای علاقمندانتان همین اکنون؟ آهنگی که من 6 سال یا 5 سال قبل برای زن خوانده بودم، ما میخوایم که مور شما برای هموطن عزیز ما، برای بانوان عزیزی که همین لحظه پیش تلویزیون های خود شیشتن و برنامه زیبای شما را تماشا دارن، میخواییم که برشان نشر کنیم. آهنگی که میگم من زنم مشت به دیوار سیاهی میزنم. واقعا آهنگ زیباست و حال هم آهنگ را با هم تماشا میکنیم. آینه قد و ماه خورشید منم،
باز هم برگشتیم عزیزان خوبان در ادامه برنامه خود و امیدوار هستم که تا این دم با ما و سیتا جان همراه بوده باشین. وال هم سوالات باقی مانده که سیتا جان میپرسم. قبلا هم سوال کردم اگر سیتا جان میخواست فقط هنرمند باشه یا هم وزیر زنان. پس اینجا باز هم سوال میکنم از سیتا جان که اگر وزیر امور زنان شوند و یا اگر وزیر امور زنان شوین چی کارهایی برای خانم‌ها انجام میدین؟ در قدم اول مکاتب اختصاصی برای زنایی که از تحصیل باز ماندن می سازم و از هر نوع تلاش برای جلوگیری از مرگ میر مادران هیچ تلاش دریغ نمی کنم. برای شناسایی زنان نخبه و ایجاد کار برایشان دریغ نمی کنم و یک موضوعی که همگی ما را رنج می ده. ما هیچ نمی خواهیم که یک زن گدارم دیگر روی سرک ببینم. سیتا جان چند قبل یک آهنگ خیلی زیبای هندی داشتین که واقعا طرفدارای خاص خود داشت، از جمله هم من طرفدار از آهنگ هستم و خیلی دوستش دارم. میشه که اجرای هندی بر ما داشته باشین، یک کم زمزمه بکنین؟ نازیلا جان نازنین تشکر از اینکه آهنگ هندی را که ما خواندیم شما مورد پسند شما و از همتنان عزیز ما قرار گرفته. دو زمزمه برازان کردم بس نیست؟ خب اگر شما بیرم کتا زمزمه کنین خیلی خوش میشه. پس ما یک آهنگ ایندی از فیلم های سابقه است که خودم او آهنگ دوست دارم و بسیاری از هموطن های ما او آهنگ دوست دارن. از این چه بهتر براتان زمزمه میکنم، امیدوار هستم که توجهتان جلب کنه و خوشتان بیاد. کبی کبی میری دل می خیال آتا ہے کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے کہ جیسے تجھ کو بنایا گیا ہے میرے لیے کہ جیسے تجھ کو بنایا گیا ہے میرے لیے تو اب سے پہلے ستاروں میں بس رہے
اونچه زمین پہ بلایا گیا ہے میرے لیے کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے ماشاءاللہ بسیار عالی سیتا جان واقعا زیبا خب سیتا جان میشه بگوین که تا به حال کی را به عنوان الگویتان پسندیدین و دلیلش چی بوده؟ فکر میکنم که الگوی هر دختر در زندگیش مادرش میباشه الگوی ما هم اول مادرم است و بعد از او الگوی خودم هستم به خاطر از اینکه ما در زندگی کارهایی که کردیم واقعا مشکلات زندگی را که دیدیم یا بعض چیزهایی که بود از زندگی مبارزه‌ای که کردیم واقعا خوش هستم تا حال از کارهای خود و چی رقم برتان بگویم یگان دفعه که یادم میاد که ما واقعا از چه قدر مشکلات زندگی تیر شدیم و چی مشکلات پشت سر گذاشتاندیم و تا اینجا را خود رساندیم بعض اوقات برای خود آفرینی میدم به خاطر کسی نمیفهم از زندگی شخصی کس اما کارهایی که ما واقعا پشت سر گذاشتاندیم و مشکلاتی که ما دیدیم در زندگیم فکر نمی کنم که زیاد از بانوا دیده باشه بله. از او خاطر الگویم خودم هستم بسیار عالی خب سیتا جان میشه بگوین که از کارهای خیریتون یاد کرده بودین که از کارهای خیریتون گفتین و معلوم است که یک خانم هنرمند بسیار مردمی و خیرخوا هستین میشه از کارهای خیریتون کم بر ما معلومات بدین؟ ما تقریبا 7 سال میشه که کارهای خیریه میکنم برای هموطنهای عزیز ما چی در پرده تلویزیون بوده یا پشت پرده تلویزیون بوده و دمی اواخر تقریبا 2 سال میشه که ما یک بنیاد خیریه دارم که هموطنهای عزیز ما شاهد از این بنیاد هستن بنیاد خیریه سیتا قاسمی و ما توانستیم که از او طریق کارهای زیاده برای هموطنهای ما کنم برای یکی از هموطنهای ما مثال خانه ساختیم برای بعضی هاشان کار مساعد کردیم که کار کنن برای بعضی هاشان مثال اسپانسر پیدا کردیم که ماهان اسپانسر میشن برای خانمایی که مثال شوهرشان نیست از خارج هموطن عزیز ما که میتونن کمک کنن اونا اسپانسرشان شده و هر ماه برشان کمک میکنه حمایتشان میکنه ما توانستیم از طریق بنیاد خود واقعا کارهای بسیار خوبه و کارهای بسیار مفیدی را برای هموطنهای ما انجام بدم از این کار خوش هستم و این کار دوام میدم تا که بتانم بیشتر هموطنهای ما کمک کنم خب سیتا جان اگر صلح برقرار شوه و زمینی هنرنمایی خانم ها محدود شوه غیر از موسیقی دنبال چی مصروفیت خواهید بود؟ اگرچه سوالتان یک مقدار سیاسی است اما باور دارم قربانی هایی که مردم برای آزادی دادن هیچ وقت معامله را میکنن و دیگر زنان اجازه نمیدن که صدایشان از پیششان کسی بگیره تشکر از خودت سیتا جان قاسمی که در برنامه امروز دعوت ما را پذیرفتی و تشریف آوردی خب در اخیر پیام از خودتان را میتونیم داشته باشیم تشکر باز هم از شما از تلویزیون زیبای بانو که مرا دعوت کردین در برنامه زیبایتان البته به مناسبت 8 مارس روز جهانی زن پیام ما به هموطنهای ما از امی است که همیشه خوش باشین، شاد باشین، خرم باشین همیشه کوشش کنین که با فامیل هایتان یک جای باشین چرا که هیچ وقت آدم وقت بسیار زود میگذره و آدم هیچ نمیفهمه که وقت چی وقت اینقدر زود تیر میشه و انسان عزیزای خود از دست میده از عزیزای خود دور میشه و بسیار گپای می باشد از زندگی کوشش کنه انسان که همیشه وقت با فامیل خود با دوستای خود بیشتر وقت سپری کنن و خوش باشن و لبخند بزنن و کوشش کنن که لبخند همچنان در لبای هموطنهای عزیز ما بیارن بسیار تشکر از خود سیتا زنده باشین وقتتان خوش وقتتان خوش خب عزیزان و خوبان امیدوار هستم که تا این دم ما را همراهی کرده باشین و از برنامه‌ای که امروز 8 مارس هست به مناسبت 8 مارس که روز جهانی زن هست باز هم یک بار دیگر از طریق تلویزیون بانو تبریکی میتونم به تمام خانم‌های جهان بخصوص تمام خانم‌های افغانستان و امیدوار هستم که برنامه خوب خوش داشته برنامه طرف توجهتان قرار گرفته باشد تا دیدار بعد الله نگهدارتون